با عرض درود به شما بینندگان عزیز، با یه زنگ سلامت دیگه در خدمتتون هستم. امیدوارم که همیشه تندرست باشید. امروز میخوام یک موضوع جدیدی براتون حرف بزنم به اسم پروپریوسپشن یا حس عمقی. اگه بخوایم بگیم پروپریوسپتیو چیه، در واقع میتونیم بگیم اون حس حرکتی یا حس عضلانی حرکتی در همه بدن ما. ببینید دوستان، بدن خیلی با یک مهندسی دقیقی طراحی و دیزاین شده که واقعا وقتی آدم مطالعه میکنه راجع به سیستم‌های مختلف بدن، علاوه بر اینکه لذت میبره، تعجب هم میکنیم که چقدر این سیستم با این پیچیدگی از میلیون ها سال پیش اینجوری دیزاین شده و طراحی شده که اینقدر خوب کار میکنه. یکی از این سیستم‌های شگفت انگیز و جالب و خیلی مهم بدن این پروپریوسپشن هست. در واقع اگه به طور خلاصه بگم، پروپریوسپشن ها یا پروپریوسپتیو ریسپتورز یک سری گیرنده هایی هستن که در قسمت های مختلف پاها و دستها و روی پوست ما هستن که اینها اگه به طور ساده بخوام مثالی بزنم، مثل همون GPS و سیستم نافیگیشن ماشین ها میمونه که در همه مدت این گیرنده ها به بدن ما میگن که قسمت های مختلف بدن در چه موقعیت و چه جایی در فضا قرار دارن و این خیلی مهم و حائز اهمیت هست، برای اینکه تو تمام فعالیت های ما همیشه دستمون یک طرف، پامون یک جا میره، بالا تنمون حرکت میکنه. بالانس ما خیلی وابسته است به این پروپریوسپتیو ریسپتورها. در واقع این گیرنده ها که در جاهای مختلف بدن، مخصوصا در مفاصل، چون مفاصل اون جایگاه اصلی بدن رو تعیین میکنن، مرتب از طریق سیستم حسی به مغز پیام میدن و موقعیت اون قسمت از بدن ما را به مغز اطلاع میدن و اینم اینجوری نیست که هر وقت یا هر از گاهی باشه، این به طور مداوم انجام میشه. به همین خاطر خیلی این موضوع حائز اهمیت هست در فعالیت‌های ورزشی ما، در فعالیت‌های کاری ما، حتی در راه رفتن ساده. وقتی شما راه میرید به طور مثال، خب وقتی این پا رو میارین جلو، ببینید الان پای من رو زمین نیست و این گیرنده های حسی توی مچ پا و زانوی من هستن که الان به مغز من میگن این پام اونجاست یا اینجاست یا عقب دست من الان کجاست. اینه که واقعا میتونم بگم همون سیستم GPS بدنه که خیلی به ما کمک میکنه. ما به طور در واقع اتومات این سیستم کارش انجام میده. همجوری که پس گفتم، این گیرنده ها در روی پوست ما، مفصل های ما و داخل مایچه ها هستن که به مغز مرتب اون جایگاه و موقعیت اون قسمت از بدن رو اعلام میکنن. خب ما میدونیم که گیرنده های مختلفی در بدن هستن که این پروپریوسپتیو یا حس عمقی یکی از آنهاست. یکی از گیرنده های دیگه هست به اسم مکانوریسپتور که در واقع فعالیت های نیرویی که به بدن وارد میشه به مغز اعلام میکنن، یا برفرض یک کششی به مایچه میدی، یک حرکتی به بدن داده میشه، اون رو اعلام میکنن. یک سری گیرنده های گرما هستن تو بدن، یک سری گیرنده های درد داریم، نوسیسپتور تو بدن که اگه احتمالاً لازم شد به یک سری از اونها میپردازیم. یک سری گیرنده های نور هست که به طور مثال در چشمامون بهشون نیاز داریم و یک سری هم گیرنده هایی هستن که به کمیکال و اینا
حساسن و اینا هر کدوم یک کارایی میکنن که خیلی مهمن. ببینید اگه در مورد این حس عمقی یکی دو تا مثال برای شما بزنم، وقتی شما راه میرید هیچ وقت به پاهامون نگاه نمی کنیم و این خیلی نشونه خوبیه از اینکه متوجه بشیم این حس عمقی چجوری کار میکنه. بعضی وقتها این گیرنده های حسی دچار اختلال میشن که اونجا کار همکاران فیزیوتراپیست خیلی حائز اهمیته. ما بایستی پیدا بکنیم مشکل چیه. یکی از این شرایطی که این گیرنده ها دچار اختلال میشن موقعی که مثلا مشروب میخوریم. دیدیم اینایی که مشروب میخورن مست میشن تلو تلو میخورن برای اینکه الکل تاثیر میذاره روی این گیرنده ها و اون موقع دیگه حس نمی‌کنی به خوبی، بستگی داره چقدر مشروب خورده باشی البته، حس نمی‌کنه قسمت‌های مختلف بدن دقیقاً کجاست. یا یه سری وقتها به حس عمقی آسیب‌هایی وارد میشه، مثل موقع‌هایی که ما یه سری بیماری‌ها داشته باشیم یا یه سری آسیب‌هایی به مایچه‌ها، نروها و سایر بافت‌های بدن یا خود مغز وارد بشه، این پروپریوسپتیو میتونه دچار آسیب بشه. سن یه مشکل دیگه یه که متاسفانه هرچه پیرتر میشیم این گیرنده‌های حس عمقی ما ضعیفتر میشه کارایشون، به همون خاطره که تمرین هایی که الان برای شما نشون میدم خیلی حائز اهمیت هستن که بتونید اینا رو خوب همیشه نگه دارید. خب نشونه های مشکلات حس عمقی خیلی زیادن. بهترین کارش اینه که یه همکار فیزیوتراپیست یا همکاران دکتر ارتوپد و نورولوژیست اینا ارزیابی کامل بکنن تا ریشه اصلی اونو پیدا بکنن. اینه که اگه احیانا حس کردید مشکلی دارید بهتره بریم پیش یکی از همکارا معاینتون بکنه، چرا که دلیل اینکه این حس عمقی کار نمیکنه رو ما باید اول متوجه بشیم که بعد به درمانش بپردازیم. سیمتوم ها و نشونه های حس عمقی خیلی زیادن ولی به طور خلاصه به چند تاشون میپردازم. یکی اولی بالانسه. وقتی که یه نفر نمیتونه روی پا وایسته یه 10 ثانیه، این نشون میده که بالانسش به هم خورده. خب این بالانس چرا به هم میخوره؟ یکی از دلایلش میتونه همون حس عمقی باشه که پس بالانس یکی از عدم بالانس در واقع یکی از نشونه های حس عمقیه. یکی بعدی کوردینیشن هست. برفرض شما 2 تا کار کوچک رو همزمان نمیتونی انجام بدی. کوردینیشن، هماهنگی بین دست و پای ما یا کارهایی که انجام میدیم وجود نداره که اینم باز میتونه یکی از دلایل حس عمقی باشه. یکی دیگه کلامزینس هست، همون دست پا چلفتی بودن در واقع. یکی دیگه عدم داشتن پاسچر و فرم بدن خوب میتونه باز ناشی از حس عمقی باشه که وقتی اینا با هم دیگه خوب سیستم کار نکنه فرم بدن ما میتونه آسیب پیدا بکنه. و مشکل دیگه میتونیم از عدم قدرت کافی در بدن و یا همچنین یه سری از حرکت ها رو نمیخوایم انجام بدیم. بعضی وقتا برفرض ما میبینیم یه سری افراد مسن پله را که میبینن نمیرن از پله، میرن از اون پاگرده بغلیش یا یک راهی رو انتخاب میکنن که به پله نخورن، یا جاهایی که مردم میترسن که یه وقت بیفتن. اینا نشون میده که حس عمقیشون باز مشکل پیدا میکنه. پس ببینید اکثر این نشونه ها رو که ما بخوایم در نظر بگیریم در افراد مسن بیشتر میبینیم این مشکلات حس عمقی را. و دیگری بیماری ها و مشکلاتی که مردم دارن. از این بیماری ها همی چند تا براتون میخوام اسم ببرم. یکی دمیج یا آسیب هایی که به مغز وارد میشه، دیسک وقتی هرنییت بشه، بالجینگ دیسک، آرتروز، روماتوید آرترایتیس میتونه حس عمقی را دچار مشکل بکنه. MS میتونه حس عمقی را آسیب وارد بکنه. ضرب مغزی هست،
بیماری دیگه اوتیسم هست که میتونه حس عمقی را دچار آسیب بکنه. دیابت یا بیماری قند میتونه حس عمقی را خراب بکنه و همچنین بیماری هایی که به قسمت سیستم عصبی دست و پاهای ما، پریفرال نرو سیستم، میتونه حس عمقی را آسیب پیدا بهش بده. یک بیماری دیگه هست به اسم ALS که در واقع یه برنامه شاید در این مورد بذارم، آسیب به سیستم عصبی بدنه و مثلا مغز و سپاین یا ستون فقرات و که بدن اون کارهای والنتری موومنت از دست میده، برفرض نمیتونه دست رو برای یک چیزی رو بلند بکنه. و آسیب های دیگه مثل همون انکل اسپرین ساده که برنامه‌شو داشتیم، آسیب به لیگامنت های مچ پا و یا تعویض مفصل زانو یا هیپ، همچنین پارکینسون دیزیز و ده ها بیماری دیگه هستن که این حس عمقی رو دچار آسیب میکنن. پس وقتی ما میخوایم در شرایطی که بیماری داره و این حس عمقیش کیفیتش اومده پایین یا آسیب دیده، بایستی حواسمون اول به اون بیماری باشه که اون بیماری رو که خوب بکنی، در کنارش هم مثل توجهاتی به حس عمقی باشه، بهترین کیفیت رو میتونی به دست بیاری. برای انجام ارزیابی همونجوری که اشاره کردم بهتره پیش همکاران فیزیوتراپیست و نورولوژیست ارتوپدیک برید، ولی بازم یه سری تست‌های خیلی ساده هست که میتونید اونها را انجام بدین. یکی از اونها هست به اسم رامبرگ تست که از بیمار میخوام شما همینجا صاف وایستا، آفرین، نه رو به دوربین لطفاً. حالا 30 ثانیه به تعادلش نگاه میکنیم و به بالانسش نگاه میکنیم، بعد دست دو طرفش میگیریم که اینا نیفته. اگه طی 30 ثانیه با چشم باز مشکلی نداشت، بعد ازشون میخوایم حالا دست میتونی اینجا بذاری، حالا چشماتو ببند، 30 ثانیه 30 سکند، بازم مواظبش هستیم، البته خب ایشون مشکل نداره. من وای میسیم 30 ثانیه زمان میگیریم و همونجوری که میبینیم تعادلی به هم نمیخوره یا مشکلی به اون صورت نداره، پس تست جوابش منفیه. اوکی. یک سری تست هایی هست که پلیس موقع اینکه یه نفر رو متوجه بشه که الکل خورده، مشروب خورده موقع رانندگی یا نه انجام میده. برفرض یکیشون هست ناستیگماس تست، یکی هست walk and turn تست، یکی هم هست one leg stand تست که برفرض یه پاتو میاری بالا مونیکا اینجوری و وای میستی 30 ثانیه. اگه باز تعادلش به هم خورد که مشکل داره، اوکی، relax please. حالا حالت دومی رو you do the same with closed eyes. So پاتو بیار جلو، حالا چشماتو ببند. ببینید بد نیست ولی یکم تمرین میخواد ایشون. خب حالا relax please. چرا چشما رو میبندیم این فعالیتاش اینجوری میشه؟ به خاطر این وقتی که چشم خودش کمک میکنه به ما بگه که بدن کجا قرار داره، برفرض دست من کجاست. ولی وقتی چشم رو میبندیم دیگه ویژن و بینایی کمک نمیکنه و تمام بالانس تعادل ما و اون آگاهی که اون گیرنده ها به مغز میدن به اون بالانس ما بستگی داره. یا اینم اشاره بکنم که همین تست ها رو هم شما میتونید به عنوان تمرین استفاده بکنید، البته تمرین بیشتری برای شما نشون میدم. یکی بعدی مونیکا چشماتو ببند و دستاتو بیار به هم بزن. اوکی، do a couple of time and now close the eyes, do the same. yes, carry on. ببینید الان چشماش بسته است. این چجوری متوجه میشه دستاش کجا میرن؟ به خاطر همون حس عمقی. خب that's fine, thank you. یکی بعدی میتونید با چشم بسته نوزتو تاچ بکنی. آفرین. خب ببینید الان چشم که نمیبینه از کجا بدن تشخیص میده؟ به خاطر همون حس عمقی که خیلی چیز علمی و فنیه در واقع دوستان. این حس عمقی انقدر اینو. یکی دیگه هست که روی پا روی خط صاف را میرید. رابیا، آفرین.
حالا بچرخ. اینا همه تست های حس عمقی هستن. و یکی دیگه هست که تام رو باید، این انگشت بزرگ رو باید پیدا بکنی. برفرض دست رو یه جای نگه میداری، با دست دیگه میری تام تو پیدا میکنی با چشم بسته. Close the eyes. Repeat please. ببینید. Repeat couple of times. Close the eyes. Now move your arm far away and then Monica. ببینید با چشم بسته الان انگشت بزرگش رو پیدا میکنه. Thank you. یکی بعدی با انگشت بزرگ میزنید اول به این، بعد به این، بعد به این، بعد به این. ببینید با چشم بسته انجام میده. یه بار دیگه نشون بده. یا یک نقطه روی دیوار میذارید، یکی بعدی را با چشم بسته دستتون رو میزنید به اون. برفرض حالا اگه این نقطه باشه، ببینید من به همونجا میزنم، الان چشمم بسته است. ببینید اینم یه تست دیگه. یک تست دیگه که خیلی خوبه، برفرض من این انگشت این گفتم که در تمام مفصل‌ها این حس عمقی گیرنده هستن. مثلا میخوام حس عمقی این مفصل رو اندازه بگیریم. دست رو از بیرون داخل میذاری. Now I'm gonna move your finger up and down. You close your eyes and tell me just up or down. بگو پایین یا بالا. خب من از ایشون میخوام که به من بگن آیا من انگشت رو میبرم بالا یا پایین. Shall we start? Okay. خب tell me please. Up, down, up, down, up, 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 down, down, down. خب میگم تست خیلی زیاده. من بریم به قسمت درمان برسیم. اول از همه گفتم که باید اون underlying cause، در واقع اون دلیل اصلی که آیا بیماری آسیبه که اشاره کردم، بیماری مختلف، آسیب‌های مختلف، اونو پیدا بکنیم و بعد برسیم به درمانش. برای درمانم بهترین روش، باز بینندگان عزیز، ورزش و تمرینه که تمام شواهد علمی به اونها اشاره کرده که یه سری از تمرین‌ها رو اینجا براتون نشون میدم. در کنارش یوگا خوبه، تایچی خوبه، یه سری فعالیت‌های ورزشی گروهی و اینا خیلی خوبه و چند تا تمرین برای شما انجام میدم که یکی اولی مونیکا اینجوری وای میستی، این پاتو میاری اینجا، میاری اینجا، بعد میاری اینجا. آفرین. خیلی خوب. And the next one, stand on one leg and one foot and now close the eyes. اینم تمرین خیلی خوبیه برای پروپریوسپتیو. یکی بعدی روی یه پا وای میستین، پا دست دیگر رو میاریم بالا، نشون بده. آفرین. و repeat. Well done. Keep repeating a couple of times. Very good. Perfect. یکی بعدی رو یکم سخت‌تر میکنیم و روی این بالانس بورد ها وای میستیم. مونیکا روی این واسطا اینو اگه نداشتین یک بالش کوچیک زیر پاتون بذارید، بیایم بالا. یه bend the knee please. Up, up, up. Knee to 90 degree, hands to 90 degree. در این حالت وای میستین یه 30 ثانیه. خیلی تمرین خوبیه. و the second time relax please, come down, then close the eyes. اگه خیلی که پیشرفت کردین carry on please، بعد چشماتون رو میبندین. عزیزانی که سنشون بالاست اول به دیوار تکیه بدن یه دستشونو. خیلی تکنیک خوبیه برای اینکه کیفیت حس عمقی رو بالا ببرید با یه سری تکیه کردن به دیواری، چیزی خیلی ساده. بعدن که
پیشرفت کردین. یکی دیگه در این حالت وای میستی، منم نشون بدم یکی برای شما. پاتون رو میزنین به دستتون، یه 10 تا 20 تا هر چقدر توانایی دارید. بعد کم کم هی بیشتر میکنید. اینم انجام بده مونیکا، ببینیم میتونی. عالی. هر پای 2 تا 10 تا 2 تا 20 تا انجام بدین. عالیه. Thank you. یکی بعدی تمرین سمقی خودم با مریضام انجام میدم، خیلی عالیه. یه وزنه کوچیک دستتون میگیرید، اینو رو به دوربین لطفاً. این دست رو میاریم بالا کامل صاف، این پای همون سمت میاری بالا 90 درجه. عالی. حالا این دستم میاری بالا، 1 دقیقه در این حالت وای میسین. خیلی تمرین خوبیه و عوض میکنید، نیم دقیقه وایستین اگه لازم. بعد حتی اگه لازم شد دستتون رو بگیریم به دیوار تکیه بدین، مواظب افتادن باشید. در واقع این برنامه فالس پروونشن پروگرام ما را که تانکیو نگاه بکنید، اونا برای حس عمقی خیلی عالیان. خب تمرین بعدی رو همون تکنیک انجام میدی، انجام بده. دست میره بالا، پا میاد بالا. حالا چشما رو میبندید. خیلی تمرین خوبیه برای حس عمقی. عالی. ببینید خیلی سخته اینا. همونجوری که اشاره کردم اگه لازم شد اولش دستتون بگیریم به دیواری، جایی که اونو خوب مواظب باشید. تمرین بعدی یه وزن میگیرین دستتون و دور کمرتون میچرخونید و پاتونم میذارید زمین. آفرید. 1 2 3. اینم پروپریوسپتیوه. در شرایطی که مغز فکر میکنه که پاها میان بالا میرن پایین، دستم داره کمر میچرخن، یعنی چالشی میکنی به مغز و سیستم پروپریوسپتیو. حالا اون طرف و پای دیگه and the other legs. هر کدوم از اینا 2 تا 20 تا رو میتونید انجام بدین. خیلی تمرین خوبیه. اینم حواستون باشه که اکثر تمرین هایی که شما انجام میدین یه جورایی به حس عمقی هم تقویت میکنه، مخصوصا با تمرکز روی بیماری و دلیلی که حس عمقی یا پروپریوسپتیو رسپتور ایراد پیدا کرده خیلی حائز اهمیته. همه اون تستایی هم که نشون دادیم، برفرض اینو یا اینو، اینا هم باز حس عمقی را تقویت میکنن. و یه سری تمرین های دیگه مثل اسکوات رو یه دقیقه انجام نشون بده. آفرین. یکم پاها باز. آفرین. اسکوات خیلی برای حس عمقی خوبه. Don't go too far. و یکی دیگه روی پا وای میستین و هیل ریز انجام میدین. اینا مراحل سخت حس عمقیه که خیلی میتونید استفاده خیلی خوبی بکنید، ولی بهترین حالت اینه که اگه احیانا حس کردید با همون تستای ساده‌ای که یا حتی میبینید روی یک پا تلو میخورید، نمیتونید وایسید، چون این لازم داره برای راه رفتن. حتی ببینید حس عمقی تمام 24 ساعت به کار ما میاد. اگه ایراد پیدا بکنن، ما بالانس و تعادلمون به هم میخوره، افتادنمون زیاد میشه. مخصوصا برای عزیزانی که سنشون بالاست، این تمرین بالانس تعادلی رو انجام بدین که از افتادن پیشگیری بکنید. تا برنامه بعد و هفته بعد، شب و روز خوش. خدا نگهدار.